مواد لازم: روغن جامد و یا روغن قنادی 100 گرم، کره در دمای محیط 50 گرم، پودر قند 125 گرم، آرد معمولی گندم 380 گرم، زرده تخم مرغ 2 عدد، ماست 50 گرم، بیکینگ پودر 1/2 قاشق چایخوری، زعفران دم شده 1 قاشق غذاخوری، پودر هل 1 قاشق چایخوری. مواد لازم برای رومال: ماست 1 قاشق غذاخوری، زرده تخم مرغ 1 عدد، زعفران دم شده 1 قاشق چایخوری، عسل 1 قاشق غذاخوری. روغن قنادی و یا روغن جامد رو اضافه میکنیم به کاسمون. کره هم اضافه میکنیم. پودر قند رو اضافه کنیم و مواد رو کاملا با هم مخلوط میکنیم. ابتدا با لیسک. سپس با استفاده از همزن برقی مواد رو انقدر بزنید تا کاملا کم رنگ و کرمی بشه. سپس زرده ها رو اضافه میکنیم. پودر هل رو اضافه کنید. زعفران رو اضافه کنید. مواد رو کاملا با هم مخلوط میکنیم. سپس به ماستمون بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم. کاملا مخلوط کنید بیکینگ پودر و ماست رو. سپس مخلوط بیکینگ پودر و ماست رو بعد از 30 ثانیه به موادمون اضافه میکنیم. مواد رو کاملا مخلوط کنید. سپس آردمون رو به مواد اضافه میکنیم. مقداری مخلوط میکنیم با لیسک. سپس با دستمون مواد رو کاملا ورز میدیم تا به صورت یک خمیر در بیاد. بعد از اینکه موادمون به صورت یک خمیر در اومد، مواد رو روی یک تیکه پلاستیک پیاده میکنیم. روی خمیر روی پلاستیک دیگه بکشید و با وردن خمیر رو به قطر تقریبا 1 تا 1.5 سانتی متر باز کنید. سپس با استفاده از قالب مورد نظرتون خمیر رو قالب بزنید و روی سینی فر که کاغذ شیرینی پزی کشیدیم بذارید. برای رومال 1 عدد زرده، 1 قاشق غذاخوری ماست، 1 قاشق غذاخوری عسل، 1 قاشق چایخوری زعفران. مواد رو با هم مخلوط کنید. دوستان بعد از اینکه شیرینیامون رو قالب زدیم، نوبت رومال کردن روی شیرینی‌ها هستش. دوستان اگه براش کوچیک‌تری دارین خیلی بهتر هستش برای استفاده برای براش کردن روی این کوکیا که از بغلاش نچکه. و دوستان با کنجد روی شیرینی‌ها رو میتونید بپوشونید. سینی شیرینی‌ها رو به فر 180 درجه سانتیگراد و یا 350 درجه فارنهایت برای مدت 10 تا مکسیموم 15 دقیقه منتقل کنید. 2-3 دقیقه آخر پخت قسمت بالا یعنی گریل فر رو روشن کنید تا روی شیرینی‌ها طلایی بشه.
شیرینیامون حاضر شدن دوستان. اگه دوست داشتید میتونید بیشتر روشو طلایی بکنید، بذارید بیشتر بمونه، ولی برای من کافی بود، نمیخواستم بیشتر از این تیره بشه. شیرینیا مستقیم آماده سرو هستن، یه ذره تقریبا خنک بشن اوکی هستن، ولی مستقیم میتونید بردارید و چک بکنید. این شیرینیا با چایی خیلی خوشمزه است و حتما امتحان کنید.